شایع‌ترین علل آسیب حاد عصب سیاتیک شامل زخم‌های ناشی از برخورد چاقو، قطعات خمپاره و گلوله، شکستگی‌های استخوان لگن، شکستگی در رفتگی‌های مفصل ران و گاهی به علت تزریقات و آسیب مستقیم وارد شدن به عصب سیاتیک اتفاق میفته. ولی گاهی درد سیاتیک به علت یه مشکل حاد نیست و مشکل بیمار از خیلی وقت پیش شروع شده. عللی که باعث درد مزمن سیاتیک میشن شامل فتح دیسک‌های نخاعی، تنگ شدن ستون فقرات، عبور سیاتیک از مسیر تنگی که نباید رد بشه که در واقع به علت یک جور اختلال آناتومیکی اون قسمت ایجاد شده و اسمش هم سندروم پیریفورمیس هست که بعدا در موردش بیشتر صحبت میکنم. و همینطور بارداری یک علت دیگه فشار بر عصب سیاتیک است. در شرایطی که درد با دراز کشیدن بهبود پیدا نمیکنه به عللی مثل وجود سرطان در اون قسمت و یا التهاب و یا عفونت در اون قسمت باید شک کنیم. ممکنه سرطان‌های ستون فقرات باعث این مشکل شده باشه. و وجود تروما و افتادن روی پاها و ناحیه باسن ممکنه باعث آسیب عصب سیاتیک بشه. گاهی رانندگی‌های طولانی و در پوزیشن بد نشستن باعث فشار به ستون فقرات و بیرون زدن دیسک بین مهره‌ای و فشار به عصب سیاتیک میشه. خب اینها علتهایی بود که من در مورد آسیب عصب سیاتیک گفتم که مثلا گفتم ممکنه به علت سرطان باشه. حتما توجه دارید که اگه شما درد سیاتیک دارین حتما به این مفهوم نیست که سرطان دارین. تشخیص علت فقط با پزشک شماست و شما نباید بیمار نگران بشین. من فقط اشاره به همه علل موجود کردم که اطلاعات شما بالا بره. مشکلاتی که بیمار داره شامل درد حاد و مزمن و اختلال حس و ضعف عضلانی در طول مسیر عصبه که معمولاً از ناحیه کمر و باسن شروع میشه و در پشت ران و ساق پا ادامه پیدا میکنه و گاهی به کف پا میزنه که بسته به شدت آسیب عصب، میزان و وسعت ناراحتی‌ها کم و زیاد است. در این ویدیو من میخوام درباره کلیه روش‌هایی که باعث کاهش دردهای حاد و مزمن سیاتیک میشه صحبت کنم. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. شما الان یکی از ویدیوهای کانال من رو میبینید. اگر ویدیوهای من خوشتون میاد کافیه دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید و اون زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگه ویدیوهای جدید منتشر کردم شما مطلع بشید. آدرس پیج اینستاگرام و انجمن‌های بحث و گفتگو ایراد سلامت رو در انتهای این ویدیو میذارم تا اگه علاقه‌مند بودین عضو کانال اینستاگرام من بشین و از امکانات 500 انجمن مربوط به مباحث سلامت و سابقه 20 ساله استفاده کنید. گذاشتن کیسه حاوی یخ در مواردی که درد شدید وجود داره و به نظر میرسه که درد به علت تورم و التهاب شدید عصب سیاتیک ایجاد شده کمک کننده است. از طرف دیگه گرما درمانی هم میتونه باعث کم شدن فشار و اسپاسم عضلانی بشه که به نظر میرسه التهاب عصب سیاتیک علتش باشه. داروی مسکن بدون نسخه که در داروخانه‌ها فروخته میشن مثل استامینوفن و بروفن برای کاهش التهاب عصب سیاتیک مؤثر هست. در شرایط شدیدتر و حادتر از داروهای مسکن قوی‌تر مثل ترکیبات خانواده مخدرها و یا داروهایی که شل کننده عضلانی هستند استفاده میشه که باید توسط پزشک تجویز بشه. درد حاد بعضی بیماران گاهی با همین روش‌ها رفع میشه ولی گاهی درد بیمار حالت مزمن پیدا میکنه و باید از روش‌های دیگه‌ای برای کنترل درد بیمار استفاده بشه. یکی از این روش‌ها تزریق کورتون در موضعی از ستون فقراته که باعث فشار بر عصب سیاتیک میشه. در واقع با کورتون قصد داریم التهاب موضعی اون قسمت رو کنترل کنیم. با این کار کاهش درد ممکنه بین 1 هفته تا 1 سال ادامه پیدا کنه. یه روش دیگه منیپولاسیون یا درمان‌های دستی ستون فقرات. با استفاده از این روش که اسم دیگه‌اش کایروپرکتیک هست میتونیم برای درمان انواع درد کمر و درد گردن استفاده کنیم. در این روش کایروپرکتور از دستهای خودش برای اعمال فشار بر روی عضلات، استخوان‌ها و مفاصل درون و اطراف ستون فقرات استفاده می‌کنه. در طول اون جلسه از بیمار خواسته میشه تا نشسته و یا دراز بکشه و معمولا به بیمار روپوشی داده میشه تا بتونن به ناحیه ستون فقرات دسترسی داشته باشن. مانیپولاسیون با استفاده از مانورهای حرکتی دست روی ستون فقرات توسط دستان ماهر یک فیزیکال تراپیست انجام میشه. این روش درمانی یعنی درمان با دست برخلاف درمان‌های مثل فیزیوتراپی احتیاج به تجهیزات و امکانات ویژه نداره
و به وسیله دستهای پزشک انجام میشه. یه فیزیوتراپیست هم میتونه به کمک ورزش خاصی که انجام میده باعث قوی‌تر شدن ماهیچه‌های ناحیه پشت و ستون فقرات بشه و همین مسئله به کم شدن درد کمک زیادی میکنه. از درمان‌های طب مکمل هم میشه استفاده کرد و مفیده، مثل طب سوزنی و ماساژ تراپی. روانشناس هم میتونه کمک کنه با مشکل درد مزمنی که دارین بهتر کنار بیاین و فشار روحی کمتری روی شما باشه. اما اگه با روش‌هایی که ذکر شد درد کم نشد و اختلال جدی توی زندگی شما ایجاد شد، باید با یک جراح ستون فقرات مشورت کنید تا بررسی کنن راه جراحی برای کم شدن درد وجود داره یا نه. حالا درباره روش‌های جراحی رفع درد سیاتیک صحبت می‌کنم. یه روش جراحی داریم که با جراحی کوچکی که روی دیسک کمر انجام میشه میتونیم فشاری که از طرف دیسک بیرون زده ایجاد شده رو برداریم و یا استخوان مزاحمی که رشد کرده رو تغییراتی بدیم که مزاحمتش کمتر بشه و به عصب سیاتیک فشار نیاره. گاهی جراحی وسیع‌تری انجام میشه و قسمتی از مهره‌ها برداشته میشه و نتیجه اون هم معمولاً کاهش قابل ملاحظه در درد عصب سیاتیکه. این روش بیشتر در کسانی که دچار تنگی ستون فقرات شدن. نکته که در انتهای صحبت هم میخوام بگم اینه که هر کدوم این روش‌ها مناسب یک بیماره و پزشک و بیمار باید با همکاری هم ببینن کدوم روش برای بیمار بهتر جواب میده. ورزش‌هایی هم هست که با انجام روزانه اونها میشه درد سیاتیک رو کم کرد که من آدرس‌های اونها رو در قسمت کپشن میذارم. درسته که ویدیوها انگلیسی هستن ولی لزومی نداره انگلیسی بلد باشین، کافیه ببینین تا یاد بگیرین. از سایت و انجمن‌های ایران سلامت هم لینکشو گذاشتم، حتما ببینین. حاوی مطالب آموزشی دیگه‌ای درباره عصب سیاتیک که براتون مفیده.